سلام به دوستان خوب. در این ویدیو کوتاه میخوام 4 تا دلیل بگم که چرا با وجود اینکه ما VPNمون رو فعال کردیم، باز وبسایت های مربوط به هوش مصنوعی خطا میده، باز نمیشه و به هر حال نمیتونیم ازشون استفاده کنیم. منظورم از این وبسایت های هوش مصنوعی یا چت جی پی تی که مربوط به شرکت اوپن ای آی هست، یا جمنای گوگل که آدرسش gemini.google.com، یا ابزارهای هوش مصنوعی دیگری مثل meta.ai که مربوط به شرکت فیسبوک و همین متا است که جدیدا خیلی رایج شده و موارد دیگه. خیلی از دوستان وقتی میگیم که برید از این ابزارها استفاده کنید کارتون خیلی راحت میشه، میگن ما VPN هم نصب کردیم، فعال کردیم، باز هم خطا میده این سایت و نمیتونیم ازش استفاده کنیم. و اولین دلیلی که ممکنه این اتفاق بیفته اینه که اون سایت هوش مصنوعی مثل گوگل یا سایت های دیگه تشخیص میدهند که شما دارید از VPN استفاده میکنید. خب یعنی چی؟ خود این سایت ها نوشتن که اگر میخواهید با هوش مصنوعی کاری انجام بدید، کمکی بگیرید، محتوایی تولید کنید، نباید از VPN استفاده کنید که هویتتون مشخص بشه که از کدوم کشور هستید، کی هستید. خب ما مجبوریم که از VPN استفاده کنیم چون بدون VPN باز نمیشه این سایت ها برای ما. ولی VPN ها هم دو دسته هستند. VPN های معروف و مطرحی که اون IP هاشون و اطلاعات سرورشون لو رفته، مشخص شده یا خودشون اعلام کردند. خب بلافاصله سایتی مثل جمنای گوگل متوجه میشه که شما با VPN وصل میشید. مثلا یکی از بزرگترین هاستینگ ها و سرورهای دنیا شرکتی به اسم هتسنر. شرکت هتسنر تمام آی پی هاشو اعلام کرده همه جا که این آی پی ها مال منه. خب چه اتفاقی میفته؟ شما یک وی پی ان میگیرید، شاید از ایران بگیرید، از کسی بگیرید که سوپرمارکت سر کوچه‌تونه خودش یک سیستم وی پی ان راه انداخته و میفروشه و از سرورهای هتسنر استفاده کرده. خب با این که درست از وی پی ان استفاده میکنید و ظاهرا باید همه چی خوب باشه، اون سایت چت جی پی تی یا جمنای گوگل تشخیص میده که این آی پی واقعی نیست، شما از یه جای واقعی کانکت نشدید و در نتیجه نمیذاره که کانکت بشید و خطا میده. پس این اولین دلیل، از VPN استفاده میکنید که اون سایت هوش مصنوعی میدونه VPNه. VPN های زیادی هم هستن که هنوز هیچ جایی لیست نشدن اون آی پی هاشون و اون سایت هوش مصنوعی نمیدونه این واقعا VPNه یا واقعا مثلا شما تو کشور آلمان هستید که کانکت شدید. دومین دلیل که میتونه باعث این موضوع بشه اینه که شما از VPN کشوری استفاده میکنید که در اون کشور خدمات هوش مصنوعی مثلا گوگل یا چت جی پی تی فعال نیست. این خیلی نکته مهمیه. توجه کنید که همه کشورها اجازه استفاده از این سرویس های هوش مصنوعی رو نمیدن. شاید یک کشوری در اروپا هست ولی این اجازه رو نمیده. قوانینش طوریه میگه فعلا حق ندارید از هوش مصنوعی استفاده کنید، یا خود شرکت سازنده اون هوش مصنوعی فعلا در اون کشور اون خدمات رو فعال نکرده. پس شما VPN تون رو وصل میکنید، هر سایتی به راحتی باز میشه، مثل یوتیوب مشکلی نیست. ولی وقتی سایت هوش مصنوعی رو باز میکنید مثل جمنای گوگل، خطا میده که it isn't available یا هر چیزی که مینویسه نشون میده که فعلا امکان استفاده از اون سرویس در اون کشور مهیا نیست. پس قبل از تهیه VPN مناسب حتما لازمه که تو لیست کشورهایی که اون هوش مصنوعی نوشته تو سایتش، مثلا جمنای گوگل خودش نوشته تو کدوم کشورها امکان استفاده هست، چک کنید و VPNی تهیه کنید که از اون کشور باشه و آی پیش هم لو نرفته باشه. هیچ راهی هم وجود نداره که قبل از تهیه VPN مطمئن بشیم که کار میکنه یا نه. مجبوریم یک اکانت کوچیکی بخریم یا اگه رایگانه تست کنیم و بعد اگر دیدیم همه چی خوبه از اون VPN استفاده کنیم. و هیچ تضمینی هم وجود نداره یک VPNی که امروز کار میکنه تا ماها و سالها کار کنه. شاید اون آی پیش لو بره و باز امکان استفادهش محدود بشه. و سومین دلیلی که شما VPN دارید، همه چی درسته ولی باز سایت های هوش مصنوعی باز نمیشن، من اینجا رو کاغذ نوشتم که یادم نره این نکات، اینه که به یه روشی تشخیص داده میشه که شما تو ایران هستید. مثلا فرض کنیم شما از موبایل استفاده میکنید، اغلب اپلیکیشن ها این دسترسی رو دارند که چک کنن که سیم کارتتون شمارش چه شماره‌ایه. پس از هر گونه VPNی هم استفاده بکنید، اگر اون سرویس، اون اپلیکیشن بخواد و دسترسیشو داده باشه موقع نصب،
میتونه تشخیص بده شما سیم کارت ایران تو گوشیتونه، با اینکه آی پی مال آلمان مال آمریکاست و اجازه استفاده رو نده. پس اینم یک نکته خیلی مهمیه که حتی اگر وی پی ان تونم درست باشه، موبایل کلا دیوایس خطرناکه و قابل تشخیصه که شما کجا هستید از رو پارامترهای مختلف. و من توصیه‌ام اینه که برای کارهای حرفه‌ای استفاده از هوش مصنوعی حتما از دسکتاپ استفاده کنید، نه موبایل. از یک کامپیوتر رمزی، از یک لپتاپی استفاده کنید، یا اگر مجبورید از موبایل استفاده کنید تا جای ممکن از اپلیکیشن استفاده نکنید. چت جی پی تی، جمنای گوگل، متا ای آی اینا اپلیکیشن دارند، ولی به جای اپلیکیشن همون مرورگر کروم رو نصب کنید اگر نصب نیست و تو مرورگر از هوش مصنوعی استفاده کنید، از امکانات هوش مصنوعی استفاده کنید. اون هم خیلی قابل اعتماد نیست ولی شاید کار کنه. و آخرین دلیلی که اینجا نوشتم و میخوام بهتون بگم اینه که شاید وی پی ان شما درسته، یه کشوریه که در اون خدمات هوش مصنوعی فعال، همه چی درسته، ولی یک مشکل وجود داره. اون یک مشکل اینه که شما اکانتتون رو که ساختید به نحوی در ایران ساختید، مثلا با شماره موبایل ایرانی تایید کردید اکانتتون رو. این حساسیت جدیداً روی سایت meta.ai خیلی بیشتر شده. من قبلا در یک ویدیو اینستاگرامی معرفی کردم که سایت meta.ai بهترین سایت برای ساختن عکسای خیلی خلاقانه است. خیلی راحت میتونید عکسای خیلی با کیفیت و شیک درست کنید. ولی جدیداً سایت متا یه چند روزیه اومده چک میکنه که اون اکانت در چه کشوری ساخته شده. به خصوص اگر شما اکانت اینستاگرام دارید، الان اینستاگرام و فیسبوک اکانتاشون به هم لینکن دیگه اکثرا، و خب تو ایران باز شده با موبایل ایرانی، یا اصلا با موبایل هم باز نکردید، همیشه در ایران استفاده کردید، به راحتی تشخیص داده میشه که این اکانت اوریجینش، مبدأ کشوری که ساخته شده ایرانه. در این صورت شما مثلا سایت meta.ai میخواید برید، با هر وی پی ان برید، حتی واقعا برید تو آمریکا، از اونجا هم بخواید وارد سایت بشید از خدمات هوش مصنوعی استفاده کنید، این امکان وجود نداره، چون تشخیص میده که این اکانت در ایران ساخته شده. پس این 4 تا دلیل بود که با وجود اینکه شما از وی پی ان استفاده میکنید ممکنه این سایت های هوش مصنوعی باز نشه. پیشنهاد من اینه که تنها مورد اصلی تو وی پی انه. پس اولا رو دسکتاپ یا کامپیوتر استفاده کنید این سایت ها رو که اصلا با سیم کارت و اینا قابل تشخیص نباشه که شما کجایید. و دومین نکته اینه که اینقدر وی پی انتون رو عوض کنید که بتونید از اون استفاده کنید. هیچ نکته و ترفند دیگه‌ای وجود نداره. این 2 تا نکته رو رعایت کنید و از ابزارهای هوش مصنوعی حتما استفاده کنید. و اگر ویدیوهای قبلی یوتیوب منو ندیدید در مورد هوش مصنوعی، مثلا چطور صوت رو به متن تبدیل کنیم، چطور ترجمه انگلیسی به فارسی با کیفیت عالی و بی‌نظیر انجام بدیم، حتما ویدیو دیگه من رو هم ببینید. خیلی ممنونم که به این ویدیو توجه کردید. کانال منو حتما سابسکرایب بشید، عضو بشید و ویدیوها رو لایک کنید، کامنت بذارید که انگیزه بیشتری برای تولید ویدیوهای جدیدتر داشته باشیم. موفق باشید.